سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. احتمالاً یه سریاتون میدونید که هفته گذشته در یه سری از دانشگاه‌های آمریکا یه سری از دانشجوها که از یه سری کشورهای دیگه اومده بودن آمریکا علیه جنگی که بین یه سری کشور دیگه است یه سری شعار دادن و یه سری شلوغکاری کردن و یه سری پلیس هم اومدن و یه سری از دانشجوها رو دستگیر کردن و همین باعث شد که تو ماتحت یه سری عروسی بپاشه، در حدی که صدای کل کشیدنشون به زمینای فوتبال هم رسیده بود. خدمتتون عرض کنم که افزودن بر 200 دانشگاه آمریکا و اروپا ضد رژیم صهیونیستی اقدام به برپایی تظاهراتی داشتند. دیگه انقدر بخشای خبری و مستندا و فیلم و سریالای تلویزیونشون رو خرم نگاه نمیکنه که مجبور شدن دریوریای ارزشی رو بچپونن تو گزارش‌های ورزشی. خیزش نخبگان و روشنفکران در غرب طی دهه 50 دهه گذشته 20 سال بوده. واقعا این دیگه اسمش گزارش فوتبال نیست، این گزارش فوتماله. یه سبک جدید که توش همزمان که واسه مخاطب بازی و گزارش میکنی واسه مسئولای سازمان هم میمالی. خیزشی که متعاقب طوفانی و الصادقی داشته و بعدای صادقی بوده. خیزش، وعده، انتقام صالح، کتلت، طوفان، صادق. داشت موقعیت گل پیش میومد تفلی مجبور شد این اون آهنگ ساعت دیوار خونه آینه شونه بنیامین هر کلمه به ذهنش رسید رو ردیف کنه چه جا نمونه. قانون جمهوری اسلامی اجازه ورود نیروهای نظامی و انتظامی را به داخل دانشگاه‌ها نمیده، در حالی که ما دیدیم که چگونه نیروهای نظامی و امنیتی کشورهایی که خودشون رو مهد آزادی میدانند با دانشجویان معترض دارن برخورد میکنند. شما مگه نیازی هم دارید که نیروهای امنیتی وارد دانشگاهتون بشن؟ با اون سهمیه بسیج الان نصف دانشجوهای دانشگاهتون خودشون خود به خود نیروی امنیتی هن. طرف هم آیکیوش یه رقمیه، هم درصدهای کنکورش، بعد با سهمیه داره مهندسی برق شریف میخونه. ای مردم جهان، ببینید و برای جمهوری اسلامی و قوانین پیشرفته جمهوری اسلامی احترام ویژه قائل بشید. قوانین پیشرفته که زیاد دارید، اصلا یکی پیشرفته تر. کدومش؟ کودک همسری، حجاب اجباری، ازدواج اجباری، اجازه خروج از کشور خانوما، ممنوعیت نگهداری حیوان خانگی، دیه و ارثیه زن نصف مرد. کدوم؟ ماشاءالله همگی هم آخه نسخه پیشرفته قوانین غرور وسطاست. ای مردم دنیا و جامعه دانشگاهی دنیا، ببینید که در جمهوری اسلامی جامعه دانشگاهی از چنان حرمتی برخوردار هست که در داخل دانشگاه‌ها و محیط دانشگاه‌ها هیچ نیروی امنیتی در بدترین شرایط اجازه ورود ندارند. جدی می‌فرمایید؟ پس ما اون کوی دانشگاه و اخراج اساتید و زندانی کردن دانشجوها و سرکوب اعتراضات دانشجویی و گاز اشک‌آور زدن توی دانشگاه و کجا آوردیم؟ خودتون رو مقایسه کنید با جمهوری اسلامی که از چه آزادی برخوردار هست. شما خودتون تمام زرایی که علیه آزادی آمریکا و اروپا میزنین بر اساس تصاویر و گزارش‌هایی که خود آمریکایی‌ها توی اپلیکیشن‌های آمریکایی منتشر کردن که شما ابله‌ها با فیلتر شکن بهش دسترسی دارید، بدون اینکه یک گزارشگرم برای این گزارش‌ها بیفته زندان. این معنی آزادی اوناست. نفهم جان، بفهمه. نامش اسناست و از دانشگاه کالیفرنیای جنوبی فارغ التحصیل شده بود و قرار بود در مراسم فارغ التحصیلی سخنرانی کند، اما از مسئولان دانشگاه نامه‌ای دریافت می‌کند اینکه یهود ستیز است و به همین دلیل نمی‌تواند در مراسم فارغ التحصیلی حرف بزند. وا مصیبتا، وا مصیبتا، وا مصیبتا. طرفو نه از ادامه دادن تحصیلش، نه از گرفتن مدرکش، نه از حضور در مراسم فارغ التحصیلیش،
بلکه از سخنرانی کردن تو مراسم محروم کردن. ظلم از این بیشترم مگه داریم؟ الحمدلله که ما یه ابرقدرتی شدیم، الان میتونیم آمریکا رو به هم بریزیم. خیلی جالبه برای من. برای منم خیلی جالبه. الان کارشناس مانتویی آرایش کرده با لباسای رنگ و رنگ آوردید که مردم تحت تاثیر حرفای فاتی کماندویش قرار بگیرن. این ترفند مصاحبه با دافعای ارزشی مگه فقط مال انتخابات نبود؟ این دانشجوهایی که می‌بینید دارن تظاهرات میکنن، اینا دیگه آینده ندارن. اینا شاید بخوان تخصص بگیرن، بهشون اجازه ادامه تحصیل در آن دانشگاه داده نشه. دانشجوهای خیلی شاخصی هستن. دانشجویی که از کشور خودش میزنه بیرون میاد آمریکا درس بخونه که آینده داشته باشه، بعد میخواد آمریکا رو هم مثل همون خراب شده‌ای بکنه که ازش در رفته، واقعا هم شاخصه. فقط نمیدونم چرا از همون اول واسه دانشگاه آزاد اسلامی قم اپلای نکردن اینا. جمهوری اسلامی نیستش که مثلا تظاهرات کنی فردا برگردی سر کلاست. بله، فقط بعد از اعتراض محل برگزاری کلاست از دانشگاه منتقل میشه به بند 8 زندان اوین. اتفاقا زمان خوبی، من داشتم فکر می‌کردم کاش ایران بورسیه میداد اون دانشگاه‌ها بیان اینجا بگن اینجا میتونید هم درس بخونید هم پول به نسل‌کشی ندید. یعنی از تحصیل در دانشگاه کمبریج انگلیس انصراف بدن بعد بیان پیام نور رودهن درس بخونن؟ اون وقت این الان تشویق یا تنبیه واسهشون؟ به این گفتی شیر جهان اسلام؟ شیر؟ این آدم شیری رو مردم ایران شیر خودشون هم حساب نمی‌کنن که تو بهش میگی شیر. با کمک شما مردم و فعالان اقتصادی الان تورم کاهشی شده. من نمیدونم چجوریه که این تورم روز به روز داره کاهشی تر میشه ولی از اون طرف وضعیت اقتصادی مردم گشی تر. دولت زمانی که تحویل گرفت رشد نقدینگی بالا بود، اما به حمدالله و المنه امروز ما به 24% و داریم میریم به طرف 23%. هول نشو آروم باش. آفرین، تمرکز کن. تو که داری تلاش میکنی زر مفت بزنی، حداقل زر مفت معنادار بزن. رشد نقدینگی در دولت کنترل شده که ما رشد نقدینگی اینا همش باعث تورم میشه. یعنی شما درسته میدید یه کالا تو بازار میخرید اما علتشو نمیدونید از کجا پیدا شد. والا بلا کسی میره بازار نمیگه این کالا از کجا پیدا شد، ولی همه تلویزیون رو که روشن میکنن سخنرانی تو رو میبینن میگن این کلا از کجا پیدا شد. اینی که من دارم از این بلندگو میگم اقتصاددان ها میشنون ولی نمیفهمن که. نه اقتصاددان ها، نه ادبیات دان ها و نه حتی نادان ها هم بعید چیزی از این دریوری هایی که داره از دهنه در میاد و بفهمن. به خدا دستور زبان برره‌ای منطقی تر و قابل فهمتر از جمله هایی که از دهنه تو در میاد. دولت ما از کنار چاله ها نمیگذرد الا اینکه برای چاله ها چاره کند. و تنها چاره ای که تا الان برای پر کردن چاله ها اندیشیدند این بوده که تا جایی که جا داره برینن توش. ما مخالف هر گونه رابطه ناسالم، تبعیض، پارتی بازی، رشوه در همه ادارات و سازمان‌های کشور هستیم. شما که اینقدر نگران روابط ناسالمی، کاش علاوه بر ادارات یک کم هم نگران حوزه‌های علمیه بودید. بین زن و مرد که دیوار کشیدید، بین باجن آقا هم دیوار بکشید. البته دیوارش حتما فولادی و بسیار ضخیم باشه، وگرنه اینا با بیلبیلکشون دیوار هم سوراخ میکنن، از همون روزنه هم شده ترتیب همو میدن. اگر کسی کارآمدی لازم رو نداره، نه آدم بدیه، خانواده محترمی است. بنای دولت اینه که صبر نکند، حتما جای او را به فرد کارآمد و فردی بدهد که بتواند تحول ایجاد کند. خب بسم الله، از خودت شروع کن. حالا آدم خوبی که نیستی، یعنی اصلا آدم نیستی، ولی ناکارآمد که هستی. تو جای خودتو به فرد کارآمد که نه، به گونی کودم بدی خیلی خوبه. ما تا کنون 90 مورد در دولت اقدام کردیم. آها، یعنی کلا 90 نفر آدم ناکارآمد به درد نخور بی سواد توی دولتت بودن تا الان؟ این آمار فقط در صورت درسته که فرض کنیم کل اعضای دولت با خودت میشن 91 نفر. جنایت‌های بی‌نظیری است که در غزه انجام شده. جا دارد انسان احساس شرم کنه که افرادی که این جنایت‌ها رو انجام میدن در شکل انسان هستند. بعد همون انسان که احساس شرم کرده حکم اعدام توماج و اسناد جنایت و قتل نیکا رو ببینه احساس دلپیچه نمیکنه برینه به سر شما که شکل انسانم نیستین؟
قلبشون قلب حیوانه. نه، حیوانم نیست. شاید حیوانات هم فردا به ما اعتراض کنن. بعد حیوانات اگه اعتراض کنن تو میفهمی؟ شما مگه به جز ارعر الاغ و بعبع گوسفند و مامای گاو به زبان حیوان دیگه‌ای هم تسلط دارید؟ روز معلم فرصتی است برای تکریم و تجلیل از این معلمان نمونه که امروز با حضور آقای رئیس جمهور انجام شد. واسه تکریم معلمای مدرسه 6 کلاسه رو بردید سخنرانی کنه؟ میخواد شکنجه روحی بدید به معلمای بیچاره؟ احیانا برنامه‌ای برای تکریم زنان عفیف و پاکدامن نداری؟ سرکار خانم میا خلیفه وقتش آزاده ها. در چنین شرایطی که جهان بزرگ فروکاست کرد به جهان کوچک، یکی از معنی‌هایی که تغییر کرد معنی زن بود. معنی زن که هیچی، یه 45 سالی است که با وجود شما عرازشه تو ایران معنی آدمیزاد هم تغییر کرده. در فرهنگ سنتی و اصیل شرق، زن به عنوان همسر، به عنوان مادر، به عنوان همدم، به عنوان خواهر، به عنوان همسایه، به عنوان همراه و همه این چیزهایی که مطرح بود. به عنوان انسان چی؟ در فرهنگ اصیل و سنتی شما زن به عنوان یک انسان دارای عقل و شعور تعریف نشده که بتونه خودش در مورد خودش تصمیم بگیره؟ ولی در فرهنگ سکولار زن و همچنین مرد به معنی نیروی انسانی مطرح بود و باید به استخدام در بیاد. باز خوبه که حداقل در فرهنگ سکولار استخدام مرد و زن با پارتی بازی و آشنابازی و رشوه و تبعیض جنسیتی و توصیه‌نامه نماینده مجلس نیست، وگرنه همه دومادای شهردارای تهران میتونستن راحت استخدام بشن. انرژی‌های زنان و انرژی‌های مردان در خدمت نظام‌های اقتصادی قرار گرفتن، در خدمت اقتصاد صنعتی قرار گرفتن. تو خودت انرژی واسه حرف زدن نداری، صدا در ته چا میاد اینقدر شلوولی؟ در مورد انرژی بقیه زهر میزنی؟ زنان و مردان انرژیشون رو در خدمت اقتصاد قرار ندن، در خدمت چی قرار بدن؟ در خدمت فرزندآوری و طول کشی قرار بدن. خوبه؟ بحث این که آیا زن حق داره برای زایمان بره بیمارستان یا نه. میگه اگر زایمان طبیعی غیر طبیعی باشه، به هر حال مریض مشکل داره باید عمل جراحی بشه، خب این مشکل نداره. زن حق نداره واسه زایمان طبیعی بره بیمارستان، ولی فلان آخوند بواسیرش عود کنه فردا یه اتاق VIP تو بهترین بیمارستان لندن براش رزرو کردن. اما اگر زایمان طبیعی، زن حق نداره برای زایمان طبیعی به بیمارستان مراجعه کنه. چرا؟ در صدر اسلام مگر بیمارستان بود؟ مگه در صدر اسلام پهپاد انتحاری و موشک بالستیک هم بوده؟ خب چرا سوار اسب و شتر و الاغ نشدید با شمشیر و نیزه به بیابونای اطراف اسرائیل حمله کنید؟ اونا سرعتشون از موشکاتون هم بیشتر بود تازه ها. اگر زنی بچهش رو در بیمارستان به صورت طبیعی به دنیا بیاره کار حرامی انجام داده، بچه رو باید بگذاره و برگرده دیگه. کاش ننه اونی که این زرا رو زدم همچین کار حرامی رو کرده بود و مجبور میشد بچه رو بذاره تو همون بیمارستان خراب شده بمونه. البته این حسرت شامل ننه خیلیای دیگه هم میشه. ما موضوع حجاب و عفاف را یک موضوع کاملا فرهنگی و کاملا اجتماعی میبینیم، اصلا انتظامی و امنیتی نمیبینیم. ما ولی موضوع حجاب رو نه فرهنگی و اجتماعی میبینیم نه امنیتی، موضوع بهداشتیه. چون به نظر ما یه عده نباید سرشون 24 ساعت توی بقیه باشه، جای تمیزی نیست. در آینده نزدیک ما پشت پرده های این جریان را برای شماها از قاب تلویزیون انشالله فراهم میکنیم. بذار حدس بزنم قراره بگین آمریکا و اسرائیل پول دادن به یه عده که بی حجاب بیان توی خیابون. به خدا پرده این پشت پرده رو پاره کردیم با این سناریوی تکراری. کسانی که میان دختران ما را در خارج میبرن، رایگان آموزش میدن، مدل ایجاد بکنن تا در جامعه بچرخن و قبح شر و قبح حیا و عفت و غیرت را بگیرن. بفرما. یعنی افشاگریاشون هم از مختارنامه و یوزارسیف و جومونگ و در پناه تو هم تکراری تره. به اندازه ای که دشمن برنامه گذاشته والله قسم ما برنامه نداشتیم. خب چون شما حتی خریت کردناتون هم همینجوری دیمی و تخماتیک و بی برنامه است. هر هفته بخواین از این تجمع برگزار کنید که کل بودجه مملکت و خرج خرید کیک و ساندویچ برای بازیکن‌های خارجی لیگ خردرتون گردین رفته دیگه. پلیس فداکار تشکر.
تشکر. اینا الان اشک شوقی یا اشک تمساح؟ از این گریه حاج آقا صدیقی هم زیاد میکرده، ولی تهش به ازای هر یه قطره اشک 1 متر زمین تو ازگل بهش دادن. مردم، من شهادت میدم رئیس جمهور تنها در برابر این مراسمی که من الان صحبت میکنم قرار گرفته تا حمایت کنه. معمولا هیچ رئیس جمهوری از این کارها نمیکنه، چون اعتقاد داره بایستی کاری کنه که رأی داشته باشه. رأی؟ اینا رأی میترسونی؟ این واسه رئیس جمهور شدن به تنها چیزی که نیاز نداشت و نداره و نخواهد داشت رأی مردمه. نهایتا قراره با خودش و بابای بچهای جمیله و آرای باطله رقابت کنه دیگه. فکر می‌کنید تصویر اشتباهی که ممکنه برخی مردم از آقای رئیسی در ذهن داشته باشن چیه؟ دیوار کیشون بین زن و مرد دیوار نمیکشه، پلیو درست میکنه که باعث پیشرفت هم خانم ها هم آقایون. دروغ هم نگفته، پل ساخته، منتها روش پر ون گشت ارشاد و حجابان و آمره به معروفه. یه سر پل هم میخوره به اوین. اشکالی داره؟ ما که پل خاجو داریم، یه پل یابو هم بهش اضافه میکنیم از این به بعد. این رئیس جمهور واقعا حساب این رو نکرده و وایساده تا حیا، دین، عفت در جامعه ساریا جاری بشه. رئیس جمهور حساب چیو کرده تا الان تو زندگیش؟ اصلا مگه این آدم حساب کتاب بلده؟ ما هرچه احساس کنیم به نفع مردم است انجام میدهیم، ولو ایده بگن که آقا نمیدونم فردا ممکنه یه کسی محبوبیت رو از دست بده. و از اونجایی که آدم چیزی که نداره نمیتونه از دستش هم بده، پس در مورد از دست دادن محبوبیت مثل اون قضیه ریزش رأی تو اصلا نگرانی نداشته باش. اصلا محبوبیت دست خداست، محبوبیت به این چیزا نیست. پس گویا خدا در زمینه دادن محبوبیت به قرمه سبزی و کباب کوبیده نسبت به شما آخوندا خیلی لطف بیشتری کرده. داره دق میکنه، داره میمیریم، صبح بلند شدیم و شب داره قصه میخوریم. خدا رو خدا جلوشونو بگیرید. خب زودتر لامصبا مگه جون سگ داریم؟ به خدا گودزیلا هم 45 سال صبح تا شب داشت قصه میخورد تا الان 100 بار دق میکرد میافتاد میمرد، ملت از دستش راحت میشدن دیگه. شما چرا نمیمیرین پس؟ رو سریت سرت کن خانمم عزیزم، رو سریت سرت کن. منم میتونم یه امر به معروف کنم ایشونو؟ خانومم اینقدر اون گوه مفت رو نخور عزیزم. رئیس پلیس پیشگیری فراجا گفت بر اساس قانون برنامه هفتم فراجا ملزم شده تا پایان سال روی البسه و خودروهای نیروهایش دوربین نصب کند. دوربین چرا؟ شما بعد از برملا شدن قتل و جنایتتون باید به لباس مزدوراتون قلاده و پوزه بند نصب کنید، نه دوربین. ممکنه به جایی برسیم که پدر و مادرها بتونن ویژگی‌های فرزندشون رو سفارش بدن. آخ کاش این کارو بشه کرد یه روز. ننه باباها فقط کافیه که موقع سفارش تیک مفتخوری و داشتن پهن در مغز رو نزنن واسه بچه‌هاشون. جامعه خود به خود از هر گونه آخوند و لباس شخصی و سرکوبگر و ارزشی پاکسازی میشه میره. چند سال دیگه علم به جایی میرسه که انسان‌ها راحت بتونن 120 ساله بشن. علم به اونجا نرسیده هنوز؟ خب این دانشمندا پس چرا نمیان به جای موش و خوک این جنتی رو ببرن تو آزمایشگاه مطالعه کنن روش؟ سال 2050 سال تولید قطعات یدکی انسانه. خب خدا رو شکر، امیدوارم مغزم قاطی اون قطعات یدکی انسان باشه حتما. اینجوری شاید بشه در آینده یه فکری واسه این پهن مغزا کرد. اینا همینجوری با همون یه قطعه فابریک خودشون صبح تا شب دارن تحریک میشن. دیگه وای به حال روزی که 3-4 تا زاپاس هم نصب کنن لاپاشون. دیگه با دیدن گربه ماده هم یه جوری تحریک میشن که یه باجناق سالم رو زمین نمیذارن بمونه. یعنی ما محدودیت تولید یک انسان کامل رو خودمون لحاظ میکنیم، حتی اگر تواناییش رو داشته باشیم. شما هنوز بعد 45 سال به توانایی تولید یه پراید کامل نرسیدید. موتور و ترمز و لنت و خلاصه نصف قطعاتش از چین میارید اینجا پیش مهره میکنید به هم. بعد انسان کامل توی آزمایشگاه بسازی؟ شما نهایتا بتونید با جفتگیری یه چیزی مثل پرپکان تولید کنید. الان ایلان ماسک و رفقاش به نوعی همکار شما محسوب میشن. اون که معلومه نه. ولی عوضش آمنه سادات و رضوانی و سلامی و بقیه کاسلیسای تلویزیون همکار تو محسوب میشن. به من میگی کاسلیس، اشکال نداره، نمیترسم، هراس نمیکنم، باش روبرو میشم. کاسلیسی که ترس و هراس نداره، شرم و خجالت داره که خب یکی مثل تو بویی ازشون نبرده.
اگرم کاسلیسی میکنم از مملکتم میکنم، از افراد کشورم میکنم. کار تو البته از مالیدن و خاریدن و لیسیدن گذشته. عملا هرچی کاسه و قاشق و چنگال بوده رو با سفره یه جا قورت دادی رفته دیگه. فقط مواظب باش تو گلوت گیر نکنه یهو بمیری. موجوداتی به سمتم حمله کرد. اندازه‌هاشون اندازه ساختمون 3 طبقه بود. مردی، روح از بدن جدا شده. یه سری موجود قولاسا بهت حمله کردن. بعد تو اولین کاری که کردی این بوده که ببینی قدشون اندازه ساختمون چند طبقه است. حالا چه جور 3 طبقه بوده؟ با آسانسور یا بی آسانسور؟ ترکیبی از گاو و خوک، پوست بدناشون نازک. ریش چی؟ ریش هم داشتن؟ ای بابا، یه باره بگو این برادران ارزشی تو اون دنیا هم قرار نیست از سرمون بردارن راحت چیم دستشون. موی رگ‌ها، استخونا، هر چیزی که اون زیر بود دیده میشد. همه چیشون رو میدیدم. زکی؟ حداقل میگفتی یه شورت پاشون کنن. اینا از هر طرف داشتن به سمتم میومدن. هر چیزی که دم دستشون بود پرت میکردن. و صداهای بدی هم داشتن. مطمئنی رفته بودی اون دنیا؟ این شرایطی که توصیف میکنی بیشتر شبیه جو ورزشگاه آزادی موقع دربیه. خیلی وحشتناک. حتی حرف زدن راجع بهش. سیستم عصبی منو میریزه به هم. من میریزتم به هم. با این توصیفات بهتر نبود به جای اینکه بیای تلویزیون میرفتی مطب دکتر؟ به سمتم حمله میکردن اونا. میخواستم بگیرنم. یعنی قصدشون ازدواج بوده؟ یه تونلی درست شد، تونل نورانی، و دستی اومد و دستمو گرفت کشید بالا. دست بزرگتر بود، نورانی بود و کشید بالا من. اون چیز بزرگ و نورانی قطعا دست بوده دیگه ایشالله. دسته که نبوده. تو که میدونی این کشور موشک در حد همونی که خودشون میگن بوندسلیگا تیم ملی. همون موشک‌های تأخیری که زدین اسرائیل؟ اونا که نهایتا در حد بوندسلیگا بودن نه بوندسلیگا. موشک داره تا دلت بخواد. چرا میری میخارونی آقا؟ چرا میخارونه؟ دلیلشو باید در ضرب المثل‌های قدیمی جستجو کنیم. اونجا که گفتن ما تحتی که خارش میکنه خودش سفارش میکنه. مردمی که هی میگن اسرائیل، اون کمترین ارز این کشور 15 کیلومتره. ارز اون کشور رو جوانای ما تکچرخ میرن. تکچرخ تو اسرائیل؟ فعلا که فقط داری تو ایران رو اعصاب 85 میلیون جای تکچرخ یورتمه میرید. فعل کنم نیستید. والله به خدا. ما ارزشی هستیم. معلومه که همیشه سرمون تو شورت مردمه. نیروی انتظامی تشکر. قسم میخورم تا جان در بدن دارم سر از شورت مردم در نیارم. نیروی انتظامی تشکر. ما ارزشی هستیم. آف کورس که از تمام نداشته های ما ارزشمون به خوبی محافظت میکنیم. ما ارزشی هستیم. مسلمه بعضی وقتا ما رو با آدمای دیگه اشتباه بگیرن. ببخشید یه سوال داشتم. ماشاءالله چقدر سوال میپرسید. میخواستم فقط مطمئن شم شما خودشونید یا با جناق آیندم. یعنی چی؟ نکنه انتظار دارید قبل از ازدواج اصلاح کنم؟ ما ارزشی هستیم. برای همینه که با غیرتیم. خانم این چه وضع پوششه؟ خجالت بکش. فیلم تو میدم مناجر قضایی تا پدرتو در بیارن. ای وای سلام حاج آقا. حاج آقا محتاج دعا. خوشا به غیرتتون. خدا حفظتون کنه. من برم تا ساده زیستیم را به یغما نبردن. ما ارزشی هستیم و برخلاف آنچه فرهنگ منحط غرب تشویق میکنه کنترل هوای نفسانی خودمونو داریم. جز در مواردی مثل خانومی که خودشو ریخته باشه بیرون، خانومی که خودشو نریخته باشه بیرون، چند همسری، کودک همسری، با جناق گرایی، حاج آقا توسی، سوراخ دیوار، گاو شیرده، گاو شیرنده، پریز برق، مرغ پرکنده و موارد بسیاری که خداوند به عنوان نیاز جنسی در انسان نهاده. و در آخر ما ارزشی هستیم. معلومه که شکوه جان به جای سرود بی محتوا و مبتذل وطنم برامون نوحه میخونه. الله اکبر این همه جلال
هوا. ببینم شامم میدن. چیز میز چیز میزا، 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 چیز میزا. سلام سینا جون. احوالی چطوری شدی جون؟ خوبی؟ قربونت، من خوبم ولی تو خیلی حالت خوب نبود این هفته. شد بهتری؟ من که آره یه مقداری صدا گرفتم اونطور که واضح و مبرهنه و دیگه بدجورم صدات گرفت. آره. ولی بازم دمت گرم. قربون شما. البته خبرهای بعد هفته گذشتم مزید بر علت بود و حالمون رو بدتر کرد. حکم توماج و خبر جنایت نیکا واقعا آزاردهنده بود و حالا به هر حال ما تمام تلاشمون رو کردیم. امروز خودمون رو رسوندیم با همین حال و روز برنامه رو گفتیم تقدیم حضور شما دوستان بکنیم. تو هم بلوتوث رو روشن کن یا آهنگ واسط بفرستم دیگه. یا آهنگ واسط بفرستم. چی من گوشی همراهم نیست. من که اصلا نکنه تو گوشی میاری وسط زد. من گوشی برچی برم. چجوری میخوای آهنگ بفرستی؟ با بلوتوث خودم دیگه. بلوتوث خودت؟ بله خودم با بلوتوث خودم. کجا بود دیگه؟ من تو واکسن نزدی؟ خب واکسن زدم، آره واکسن منانژیت زدم، فلج اطفال زدم، دیگه کوزاز، کرونا هم زدم. آره کرونا کافیه دیگه. چقدر میخوای مگه واکسن بزنی؟ خب تموم شد. تو با همون واکسنایی که تا الان زدی الان بجز بلوتوث احتمالاً وای فای و درگاه یو اس بی 3 هم داری حتما. یعنی من فکر می‌کنم اینجوری مطمئن باش. هست اینجوری بابا دارن دقت نمی‌کنن مسائل علمی رو دنبال نمی‌کنی دیگه. دنبال کن. ببینیم خدمت آقای رضا هستیم. هیچ گونه آنتن دهی وجود نداره. من بلوتوث رو روشن میکنم و منتظر میمونم چه چیزایی میاد. دوستانی که انکار میکنن بحث واکسن زده ها رو و شما میبینید چقدر من چه آدرس بینام داریم و اینا همون میکروچیپ هایی است که دوستان رد میکنن. این چی بود الان؟ چی دیگه؟ طرف رفته تو امامزاده شاه عبدالعظیم بلوتوث رو روشن کرده، یه سری عدد مدد اومده توی گوشیش، میگه اینا آدرس میکروچیپ هایی که با واکسن نصب کردن تو مردم. میکروچیپ؟ بله. اونایی که دوز یادآور زدن به جز بلوتوث احتمالاً هات اسپاتشون هم فعال شده. یعنی الان تو هم بلوتوث دار؟ من که آره بابا. یه لحظه وایسا. چی شد سینا؟ نه روشنش کردم. الان جی پی اس هم روشن کردم. خدایا. الان جی پی اس هم روشن کردم. دیگه همه چی الان پرفکته. ویدیو بعدی رو ببین. در یکی از کشورهای آمریکای لاتین فایزر زیاد زدن. سرطان خون عجیب اونجا چی شده؟ رشد پیدا کرد. بله تو کشورهای آفریقای لاتین داشت میگفت. البته بعدش کردش آمریکای لاتین. اونجا فایزر زیاد زدن سرطان زیاد شده ولی توی کشور ما به جای فایزر فقط زر زدن کسی سرطان نگرفته خدا رو شکر. آخه این سینوفارم هم که چینی بود احتمالاً تا 2-3 ماه دیگه از کار میفته. کلا میکروچیپش همه چیش. چرا؟ چجوری از کجا مطمئنی؟ دیگه مگه ندی جنس چینیه دیگه بابا. آها ماشین. آره بر اساس ماشیناشون داری قضاوت میکنی. فهمیدم. خب حالا اشکال نداره. به هر حال مهم اینه که ما از این به بعد بلوتوثمون رو موقع ورود به استودیو روشن بکنیم. به مهمونم بگو محبت کنه وقتی داری میاد حتما بلوتوثشو روشن بکنه. تو خودت هم بلوتوث تو برو دکمهشو پیدا کن و روشنش کن که بتونیم این آهنگو برات بفرستیم. تا پیدا بکنی میریم یه سر به اتاق فرمان. پشت سر امشب شادی جان از مهمون‌های مورد علاقه خود منه. اصلا من خودم هنر این هنرمند از علاقه بنده است. چیه؟ هم انیمیشن سازه هم موزیسین بسیار کار درست. خونه ما پشت ابراز اون بر دلتنگی ماست ته جاده های خیسه پشت بارون پشت دریاست. مرجان فرساد.
پای من لگد کردی. الان منو بعد واقعا بچه‌ها لطف کنید یه آمبولانس چیزی صدا کنید، من الان پام زیر پاش خورد شد کامل. خب خیلی خوش اومدی. از اون هنرمندایی هستی که ما واقعا مشکل داریم برای معرفی کردن ها. موزیسین، انیمیشن ساز، ترانه‌سرا. وای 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 وای. ولی انیمیشن سازی در اصل. بله. در اصل آره، قضیه. کارم انیمیشن، اصولا انیمیشن خوندم، طراحی گرافیک خوندم و از این طریق زندگی میگذارم، یعنی کار طراحی و ایلاستریشن و انیمیشن و اینا میکنم. همیشه علاقه من به این بودی یا موزیک مثلا اون گوش موشه ها بود وارد قضیه شد؟ چه جوری شد که اصلا یه موزیک دفعه نبود، یعنی هیچ کس فکر موزیک نبود؟ نه موزیک نبود. من اصلا تا همین اخیرا فکر می‌کردم موزیک بود اول. نه یه جوری مثل بچگی... خیام داستان، چون خیام هم تا همین قرن پیش نمیدونستم مثلا شاعر بوده، همه فکر می‌کردن منجم و بعد متوجه شدن که شعرم داره. تو هم همین جوری بوده، بعدها متوجه شدن مثلا اینکه خیام که ولی من مامانم چون همیشه دلش می‌خواست انیماتور بشه، من و برادرمو خیلی پوش کرد به انیمیشن، به سمت چه جالب. معمولا یه چیز خیلی بعیده پدر مادر رو پوش کنن براشو. ولی مامان من اون موقع دلش می‌خواستش که کارتونیست بشه و اینا. خب ما رو می‌نوشت کلاس‌های انیمیشن. شرکت سبا تازه تأسیس شده بود یادمه و اینا یه سری کار انیمیشن، یه کلاس انیمیشن هم داشتن ما رو. البته من قبلش هم همینجوری خودمون مثلا طراحی و نقاشی و اینا می‌کرد، کتابا انیمیشن درست می‌کردیم اینجوری. آره بدون اینکه گوش کنیم درس. چی خوندی خودت؟ انیمیشن. دانشگاه هم رفتی انیمیشن خوندی؟ انیمیشن و طراحی گرافیک تو ایران. چقدر دختر حرف گوش کنی بودی واقعا. یعنی مامان یه لحظه گفته مثلا من دوست داشتم انیماتور بشم، کلاس انیمیشن رفته، دانشگاه رفته، تمام این کار. نه خب خیلی کار جذابیه، خیلی کار خوبیه، ولی سوال من اینه که تو خودت هم انقدر دوست داشتی یا به خاطر مامان؟ من خیلی دوست داشتم کار طراحی و مثلا بچه که بودم انقدر برام جدی بود، فکر می‌کردم دیگه من نقاشم و 5 صبح ساعت میذاشتم بیدار میشدم، طراحی میکردم، سیب میذاشتم جلو سیب رو میکشیدم. خیلی دوست داشته. خب خیلی جالبه. بعد یه دفعه خب به عنوان انیماتور کار هم کردی، سوابق خوبی هم داشتی. از خیلی جوونی هم کار، یعنی حرفه‌ای انیماتور بودم، مثلا از 16-17 سالگی تو این شرکت‌های انیمیشنی که بود کار میکردم و اینا. بعد همزمان موسیقی رو پیش بردی یا بعداً اضافه شد؟ موسیقی بیشتر من خب رفته بودم همینجوری، کجا بود خیابون جمهوری بود، کجا بود که ساز هم خیابون جمهوری بود. آره بچه‌ها خیابون جمهوری، بچه‌های متخصص یه دونه گیتار کلاسیک یاماها واسه خودم همینجوری خریدم. خب مثلا یه کلاسی هم فکر کنم میرفتم اینجوری که یادمه، 4 تا کرد بلد بودم و اینا. بعد موقعی که رفتم دیگه دانشگاه هنر رو با بچه‌ها، چون من ریاضی خوندم مثلا با هنر رو دیپلم ریاضی داره. ولی موقعی که دیگه اومدم توی این جو، دوستایی داشتم که آهنگساز بودن، جو اونو گرفت و منم مثلا گفتم که چه جالب، مثلا همینجوری واسه خودم تو خونه که بودم آهنگای پرتغال من و دیشب و اینا رو مثلا موقع درست کرده بودم. بعد با بچه‌ها که دور هم دیگه جمع می‌شدیم همینجوری من می‌خوندم، مثلا ولی ریلیز نکرده بودی، اما واسه خودت ساخته بودی، با بچه‌ها می‌خوندی و اجراش می‌کردی. کارهای به این باحالی رو فقط در حد اینکه واسه بچه‌ها بخونی اجراش می‌کردی؟ هیچ وقت مثلا فکر نکردی آندرگراند بدیش بیرون، مثلا ریلیزش کنی؟ نه اصلا. دلم تنگ پرتقال من، گل پر سبز قلب زار منو ببخش از برای تو، هرچی که بخوای میارم، عطل و مطل نازنین دل، زندگی خوب و مهربونه، عطر و بوش همین غم و شادیه، کوچیک و بزرگمونه. هدفم این بود که فیلمساز انیمیشن بشم، یعنی اینکه فیلم انیمیشن بسازم و واقعا تمام تمرکزم رو اون بود که اونم ساختی با موزیک ویدیوهای خودت. خودت؟ نه متاسفانه می‌خواستم فیلمساز بشم. خب چرا نساختی؟ چون فکر نمی‌کنم هنوزم مشکلی واسه زندگی، سختی زندگی، یعنی که من وقتی که رفتم مونترال و اونجا انیمیشن خوندم، باید یه جوری خودم رو ساپورت می‌کردم، نمیتونستم که همینجوری واسه خودم کار آرت بکنم و اینا. خب چرا خیلی از بچه‌ها می‌کردن، ولی
من نمیدونم، من شرایطم جوری نبود که بخوام ریسک بکنم و فقط به کار هنری ادامه دادن بسنده بکنم. من واقعا باید پول در می آوردم، پول اجاره‌مو میدادم، مثلا واقعا نیاز داشتم. به خاطر همین چون از قبلم تو ایرانم کار تبلیغات و اینا کرده بودیم، همونو ادامه دادید؟ من رفتم همون تو کار انیمیشن و موشن دیزاین و تبلیغات و اینا. دل تیه سبز زاره گلای آبی داره صبح از برگ گلهاش شبنم میباره توی چشات یه رده رنگین کمونی داره یه پونه بهشته آسمونی داره. میخوام ببینم اون اولین جرقه‌ای که گفتی خب بیام الان اون موزیکایی رو که سالها پیش تو ایران بهشون فکر کردم، بارها و بارها اجراشون کردم، شاید مثلا برای دوستام و اطرافیانم، اینا رو بیام تبدیل کنم به موزیک ویدیو، انیمیشنشم خودم بسازم، ریلیزشون کنم. این اتفاق چه جوری شکل گرفت و جرقه‌اش زده شد؟ اینی چی بعد از سالها که من توی کانادا بودم که همین خیلی سرم گرم کارهای دانشگاه بود چون خیلی سخت بود. یعنی شبا شده بود مثلا من 3 شب نمیخوابیدم و کارهای انیمیشن کار میکردم. اون خیلی سخت بود که اصلا اون موقع گیتارم هم با خودم نبرده بودم، اصلا نداشتم هیچی، ساز نداشتم. و یه بار ایمیلم رو باز کردم دیدم که 1000 تا ایمیل دارم و 1000 تا مسیج فیسبوک دارم و مثلا فلان گفتم چی شده. بعد دیدم که یه ورژنی از پرتغال منو که ما همینجوری دوره همین 3 تا از دوستان من و امید نعمتی و حسام محمدیان خونه حسام ضبط کرده بودیم که این گیتارش 2 تا سیمم نداشت و اینا، اون یه وایرال شده بود و همه اینو برای من فرستاده بودن. هیچ کسی نمی‌دونست خوانندش کیه، فکر کنم گل شیفته خونده و این داستان. بعد واسه تو میفرستادن برای اینکه فهمیده بودن تو میخونی یا فرستاده بودن ببینی چقدر قشنگه؟ نه فرستاده بودن که یعنی این آهنگ در اومده و همه دارن گوش میدن اینا. اطرافیان. آره و توی همین ایمیل یه دوستان که الان دیگه دوستانه یه آقایی بود که به اسم سام وفایی که به من گفتش که بیا اینا رو مثلا آهنگای دیگه هم داری؟ گفتم که آره خیلی آهنگ دارم. گفتش که بیا اینا رو چیز کن، اینا رو ارنج کنیم و انجام بدیم و اینا، که خلاصه خیلی من اون موقع به خاطر اینکه خیلی هم در واقع وارد نبودم و اینا شروع کردیم کار کردن. اینا خیلی طول کشید، به جایی نرسید و خب آهنگ خونه ما تنظیم ایشون هستش. بسیار آهنگ قشنگه. بقیه آهنگا تنظیم سلمک خالدی هستش. و آره یعنی اونجوری شد، از اونجا همینجوری شد و که با اون و من دیگه شروع کردم هی از بچه‌ها یاد گرفتن، کلاس رفتن فلان اینا که بذار بهتر بشه. به صورت جدی گذاشتی پشتش چی نمی‌دونستم. آره من که یاد بگیری. از خودم از بچگی شعر میگفتم، چرا شعر زیاد میگفتم. شعر تو تا حالا دادی به خواننده دیگه یا هنرمند دیگه کار کنه؟ نه. همه رو خودت کار کردی؟ خسیس دیگه اونا که دیگه خودم خب نه اینو نمیده، اینو خودم میخونم، این یکی هم خودم میخونم، این یکی هم خودم میخونم. یه سر بریم به اتاق فرمان برمیگردیم دوباره در خدمت شما خواهیم بود. همچنان در خدمت مرجان عزیز هستیم. مرجان بچه‌ها از اتاق فرمان میگن عینکت سایه میندازه اینجاهای صورتت و اگه میشه برش دار. بده من. بده من اصلا عینک بامزه‌ای هم از فانکی و باحال. اینجوری بهترم هست. سایه نمیندازه میاد؟ چه قشنگ. آره خوبه. میاد آره. فقط مشکل اینه که دیگه نمیبینم. شبیه من شدی. خیلی جالب. خب بریم یه گیتار ببینم. بریم ببینم چه جوری میتونم. من با تو مصاحبه می‌کنم. خب تو بعد از زن زندگی آزادی هم اون کار خونه ما کار بسیار تاثیرگذاری بود و خیلی‌ها در اون ایام شعرش میکردن، پخش میشد و خیلی گریه میکردن باهاش، اشک میریختن. اجرای تو خب برای تو اینو قبلا هم اجرا کرده بودی و حتما بعد از این اتفاقات هم اجراش کردی. میخوام ببینم این تفاوت رو خودت هم حس کردی، میخوام ببینم چه انرژی گرفتی از مخاطب بعد از این اتفاقات وقتی این کار رو اجرا میکردی.
من راستش خودم اینه که میگی نمیدونستم. بدون الان که گفتی فهمیدم. ولی بعداً چند نفر بهم گفتن که اینجوری است. کار خیلی اتفاقا در این خیلی ایام قوی. جزو کارهایی بود که بارها و بارها شعر میشد روی تصاویر مختلف گذاشته میشد. و خودت در مورد چی بود این شعر؟ خودت چی بود؟ وقتی داشتی مینوشتی به چی فکر میکردی؟ من اون روزایی بود که توی مونترال رفته بودم و خیلی دلم تنگ میشد. فکر میکنم نوشتن این آهنگ حدود 3 سال طول کشید. 3 سال طول کشید که یعنی همش این تو ذهنم بود و همینجوری هی شعرش رو می نوشتم و هی با خودم می خوندم و اینه. یه جوری برای اینکه خودم رو دلداری بدم. من همیشه موزیکی وقتی کار کردم به خاطر اینکه همین صحبتشو کردیم قرار تو ذهنم هیچ وقت نبوده که این به شکل مثلا یه آلبوم بیاد بیرون مردم گوش بدن و اینا. همیشه مال خودم به خاطر خودم بوده. و خونه ما هم واقعا همین جوری بود. من همینجوری داشتم یه آهنگی رو برای اینکه خودم رو دلداری بدم تو ذهن خودم می ساختم و دیگه وقتی هم که این موقعیت پیش اومد دیگه ضبطش کردیم و الان که دیگه وقتت آزادتر شده، سرت خلوت‌تر شده، اون فیلم رو که دوست داشتی بسازی رو میخوای بسازی هنوز؟ الان نشده. هی داره بدتر میشه. آها هنوز داره سرت چلوغ‌تر و شلوغ‌تر میشه. الان زندگی داره سخت‌تر میشه. خب گفتم دیگه الان دیگه وارد قشنگ دیگه به طور کامل وارد کار موزیک و ساختن کارهای هنری مربوط به کار موزیک شدی دیگه. فکر می‌کنم وقت آزادتره دیگه. الان دیگه مجبور نیستی برای کارهای تبلیغاتی و اینا. یا هنوزم کار الان هنوز دارم کار میکنم. هنوز به صورت اگه نکنم نمیشه که اگه نکنم که زندگی می‌بینی وضعیت یعنی این با همون آهنگ خونه مام اگر کپی رایت و این شرایط مهیا بود اصلا دیگه الان تعطیل بود دیگه. تعطیل بود. قشنگ نشسته بودی فیلم رو می‌ساختی. تو ایران اگه بود که آره. کاملا. حالا نکته جالبی گفتی بعد از جنبش زن زندگی آزادی یه کاری هم چند تا کارم داشتی برای این جنبش. فکر می‌کنم برای دوستانت که در بند بودن اگه اشتباه نکنم. اون چجوری به وجود اون اومد؟ مال جنبش زن زندگی آزادی نبود. من دوستام قبل از زن زندگی آزادی 2 تا از دوستام دستگیر کرده بودن. نیلوفر بیانی که برای محیط زیست. بله خیلی خوشحال است. نیلوفر جدیداً آزاد شده. کیومرث مرزبانم دوستم. این 2 تا یه جوری همزمان تقریبا همزمان این اتفاق براشون افتاد و من اون آهنگ رو اون موقع نوشتم برای بچه‌ها نوشتم. ولی بعد از زن زندگی آزادی معمولا هر وقت که هر جای اجرا کردیم تقدیم کردیم به اون بیشتر پخش شد. اونم خیلی وایرال شده بود بعد از جنبش. امروز عکس تو رو توی روزنامه دیدم 100 روز 1000 روز یه عمره که تو زندانی دستاتو بستن بالا تو شکستن دیواری کشیدن میمونه تو روزای روشن. خب حالا الان برنامه آیندت چیه؟ این سر شلوغ و این گرفتاری ها رو چجوری میخوای خلوت کنی، ارگانایز کنی و جلو بری؟ از برنامه‌های چیزایی که دوست داری رو بگو. چیزایی که میخوای انجام کاری؟ آره. اصلا نه حالا اگه عاطفی هم هست بگو مشکل نداره. علاوه عاطفی میخوای چیکار بکنی تو زندگی؟ نه من الان داری عاطفی رو جواب میدی حرفه‌ای رو. من خودم آماده کنم واسه کلا زندگی. خب من توی 4 سال گذشته خیلی تغییرات زیادی تو زندگی ایجاد شده و خیلی سخت، خیلی دوران سختی گذروندم.
الان دارم تلاش میکنم که یه ذره خودم رو از اون زنجیرها آزاد کنم و بتونم یه ذره اون خوشحال‌تر. سختی‌ها و اون زنجیرها توی ذهن خودت بوده یا در نه از دنیای بیرون بوده، یعنی اتفاقاتی که برام افتاده و مثلا مریضی و نمیدونم موو کردن از یه شهری به یه شهر دیگه و از این داستانا بوده. الان راستش دارم تلاش میکنم که بیام اروپا پیش شما، زندگی باحالی داریم میکنید. من اونجا تو آمریکا دارم چی میگم. حالا من البته نمیخوام راجع به آمریکا و کانادا نکته منفی بگم، بگو، ولی پاشو بگو. بیا پاشو بیا. آره بابا. فک و فامیل و اعضای خانواده اونجا دارن، زای من الان بعد بگم اونا میخوام بعدا بگم چرا اینجوری چرا اونجوری. برای همین همه جا عالیه، ولی تو پاشو بیا اروپا. خوشحالم پاشو بیا تو اروپا اجرا کن، ما بیایم برنامه‌ها رو ببینیم، حال کنیم و همینجوری موفقیتت رو ببینیم. امیدواریم که یه روزی هم تو ایران اجرا بکنی. پشت استیجی هم که داری اجرا میکنی فیلم ها و آثار هنریت رو روی اسکرین بزرگ نمایش بدی، صدها هزار نفر هم ببینن و حال بکنن. ولی امشب هم باید برای ما اجرا بکنی و بدون اجرا ما مصاحبه رو تموم بکن نیستیم. و یک همراه هم داری، خودت بگو آهنگ چیه؟ بله این آهنگ هست به اسم آبی که یه لالایی عاشقانه است و من این آهنگ رو نوشتم و شروین نجفیان آهنگ رو برامون تنظیم کرده و خودش هم گیتار زده. چه عالی. و قراره که با هم اجرا کنیم. چه شب پرستاره خواهد بود. همراه ما باشید. منتظریم. آبی گلهای میخک در خواب ببوس مرا در نور مهتاب. آبی خواب نسترنها ببوس لبهایم را پیچیده دور شانه هایم. ستاره ها نشستن روی موهایم. تنگین شده خواب شاپرک ها ببوس لبهایم را. آبی موجهای ساحل ببوس مرا از ته دل. بگیر مرا در باحثوانت. زمزمه کن صدای مهربان. یه خورشید بتابد نور. من رفتم به سفری دور. آبی ابرها را میبرد باد. روزی دریا ما را میبرد. آبی
بسیار زیبا. دمتون گرم بچه‌ها. امیدوارم که برنامه امشب مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگر ایراد و مشکلی تو صدا و تصویر و ریخت و قیافه ما به خاطر سرماخوردگی اینا بود، به سلامتی خودتون ببخشید. برنامه رو اگه به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا برنامه رو به صورت آنلاین میذاره. کانال یوتیوب من برنامه‌های مجزا متفاوت مخصوص خود یوتیوب داره، ویدیوهای پشت صحنه رو میذاره. بچه‌ها عجله نکنید، تحمل کنید. خداحافظ. بچه‌ها ساز به این بمبو میدن، تمام سازا داره صداش میاد. و در رابطه با پست برنامه امشبم زیر اینستاگرام شادی جان و اینستاگرام من میتونید نظرتون رو بنویسید. از بین دوستانی که کامنت بذارن بدون هیچ دلیل و مدرک و هیچ شرایط خاصی یه نفر انتخاب میشه و برنده میشه و مبارکشم باشه که بهش دایرکت مسیج میدم. ما جایی اعلام نمی‌کنیم که بعداً شر و درگیری و دردسر نداشته باشید. شبتون بخیر.